امیدوارم که حالتون خوب باشه عزیزان دل. من نخواستم قسمت بغل رو طراحی کنم، ولی خب بیشتر از 10-15 تا کامنت مختلف داشتیم و توی تلگرام هم کلی ما پیام دادن که آقا چون ما طراحی رو از بغل انجام دادیم، یک بار شما طراحی از بغل انجام بده که اشتباهی پیش نیاشت. من توی این جلسه سعی می‌کنم خیلی سریع طراحی بغل رو انجام بدم و عرض به حضورتون کنم که همین از جلسه هم رنگش کنم، سری زیاد وقت کشی نکنیم براش. نکته دیگه ای که یک سری از دوستان پرسیده بودن، خیلی مهمه، لطفا ویدیو رو جلو نذارید، همینجا صبر کنید. گفته بودن خب ما از چه هوش مصنوعی برای تولید تصویر استفاده کنیم. دوستان اولا که شما مختارید از هر هوش مصنوعی استفاده کنید، ولی من خودم میام تو سایت مایکروسافت بینگ خب و از چت جی پی تی پرامپت میگیرم و میام اینجا این پرامپت رو بهش میدم و به من تو یه سری کاراکتر تحویل میده. خب یه سری گفتن کاراکترها خراب میشه. خب طبیعیه که خراب بشه. ببینید من الان خودم اینجا رو نگاه کنید، کلی اینجا سمپل‌های مختلف زدم، کلی اشتباه پیش اومده. ببینید اینجا رو اینجوری نبوده که توی اولین گزینه من به اون چیزی که دلم میخواد برسم. تازه کلی هم رد کردم، بعد برگشتم بین اون چیزایی که از قبل زده بودم یه چیزی که مد نظرم بود و دوست داشتم و انتخاب کردم. و اینو حتما مد نظر داشته باشید، اینجوری نیست که یه دونه بزنین بعد به نتیجه دلخواه برسید سریع. کلی تست داره، کلی باید از اول بزنید و به یه چیزی برسید. این از این. بریم سراغ نرم افزار، خیلی سریع شروع کنیم. من همیشه عادت دارم وقتی که میخوام طراحیمو انجام بدم، اولین چیزی که میرم سراغش یه وکتور میسازم و بادی رو میسازم. من توی جلسه قبل این قسمت کله رو با بادی ساختم، این بار میخوام براتون جدا بسازمش که بدونید هیچ تفاوتی نداره، قرار نیست اتفاق خاصی بیفته. بریم شروع کنیم. مثلا از همینجا شروعش میکنم که قفلش کنم، مثلا دیگه برم سراغ طراحی به صورت مستقیم. من اینجاها سر قسمت پاها خب پوینت میذارم حتما و خودتون اگر قسمت رنگ‌آمیزی رو دیده باشید دلیل این کارم رو قطعا میدونید. سر این قسمتایی که تغییر رنگ داره مثلا سایه خورده پوینت میذارم، دهن که جداست ربطی نداره پوینت خاصی براش بذارم. و الان یک طراحی منظم دارم، یکم مرتبش میکنم سریعا و اینجاها رو مرتب میکنم. نکته توی قسمتی که رنگ آمیزی کردم باید یه چیزو متوجه شده باشید، اینجاها باید یه پوینت دیگه بذارم و همچنین اینجاها یه پوینت دیگه بذارم، یعنی پوینت اضافه کنم هم اینجا هم اینجا هم عقب تراش. دلیلش چی بود؟ دلیلش این بود که وقتی میخوام بیام با استفاده از ابزار لاین وید کوچیک بزرگش کنم دیگه روی بقیه این استروکای اینورم تاثیر نذاره، فقط اطراف خودش رو تاثیر بذاره و اینجا هم یه سری جا قرار استروک اصلا نداشته باشه. بریم ادامه داستان. برای اینکه این یه تغییر رنگی داشته باشه میام اینجا و این رو هم مرتب میزنم به همین سادگی. خب یه سری خط و خطوط اینجا داره، بریم با هم رسمش کنیم. اوتو استروک و اوتوفیل خاموش، دقت داشته باشید همیشه، چون دچار درد سر میشید. این یک مسئله تجربیه که دوست ندارم شما تجربهش کنید. بعد از طراحی کردن دفعه میبینید کار حسابی مشکل داره. خب نکته دیگه این بالا هم داریم مجددا. من شیپ ها رو گم کردم، یه شیپ اینجا یه شیپ هم اینجا، سایز همه چیزش هم درست میکنیم و دقیقا اون چیزی که مد نظرمونه رو میکشیم. بله الان به نظر من به اون چیزی که مد نظر بود نزدیک شد. بادی تموم شد، ما هیچ کاری دیگه الان با بادی نداریم، رنگا همه چی درسته. بریم سراغ پاها و همچنین سر. من اول این بالا قسمت بالای سر رو میکشم، قسمت بالای سر رو میذارم روی بادی به این دلیلی که بهتون میگم. میام میزنم میکشمش، میذارم مو، اسمشو میذارم هیر اصلا، خب مثلا موهاشه دیگه. خب من میام از اینجا شروع میکنم به رسم کردن. دوستان ببینید دقیقاً مو به مو مثل خودش
خب اینجا میبندم پرونده رو و میام کمی مرتبش میکنم همه چیز رو. ببینید سعی کنید همه چیز مرتب باشه. این دقیقا بیاد سر این نقطه شکستش و این خمیدگی ها رو اصلاح کنیم کمی که بازم مرتب تر بشه. و اینجا یک نقطه ای داره که رنگ تغییر میکنه، اینجا رو من اوکی کنم و قسمت موش هم درست شد. حالا قسمت دستا میمونه. دستا دوستان خیلی دقت کنید، یکی باید بالای بادی بشه، یکی هم زیر بادی. هند فرانت میزنم. فرانت منظورم سمت جلوه، سمت ما. این دیگه اسم گذاری بستگی به خودتون داره چجوری اسم میذارید که بعداً دچار اشکال نشید. یه دونه اینجا میذارم، یه دونه اینجا. دلیلش هم اینه از اینجا لاین ویدو کم میکنم تا اینجا، بعد دیگه یه چند تا پوینت میذارم که دیگه روی همه پوینت هم تاثیر نذاره موقعی که دارم لاین وید استفاده میکنم. یکی اینجا ببینید، یکی اینجا. حالا اینجا دستو میبندم من و بعد از رنگامیزی اینجا قرار هاید بشه اجش دیگه. الان موقع رنگامیزی اول اجو میدیم و بعدا هایدش میکنیم. دست رو من ترجیحاً فقط دست جلو رو میکشم، دست پشت رو همونجوری که در جریان هستید و کار همیشگی ما میذاریم برای اینه که کپیش کنیم بعد از اینی که رنگامیزیش کردیم. دستمون هم تمام شد، دستمون در نکنه و بالای سر من برم چشم رو بکشم. الان من خب نیازی به دوتا چشم دیگه خب طبیعتا ندارم دیگه. آی یک چشمه که باید مرتب رسمش کنم. من شروع میکنم به رسم کردن چشم. چشم من استروک داره اینجاها و اینجا هم قراره هاید بشه اجش دوستان. یعنی یک استروکی داره که دورش به این رنگه و مرکزی سفیده و اینجا هم قراره هاید اج بشه و داستان به همین سادگی. نکات رو خیلی دقت کنید توی طراحی. بعضی نکات رو اگر رعایت نکنید حسابی قراره براتون دردسر ایجاد کنه. من یک بار دیگه از اول فقط مطمئن بشم که این نقطه وصله. الان وصله، درست الان وصله. یکم بیارم جلوتر. خب اینم از این که مرتبش میکنم. من چرا اینجوری یادم رفته خود هم نمیدونم. اینم از این درست شد. خب چی میمونه؟ فقط مرتب کردن میمونه اینجا دیگه. خب چشم من درست شد. اینجا بعضی جاها قطورتره، ضخیم‌تره، بعضی جاها هم خب یک مقدار اون ضخامت کمتره که اینا رو با لاین وید درست میکنه. چی میمونه؟ چشم تمام شد. یه ابرو اینجا میمونه میزنیم. خب یه دونه ابرو هم داره طبیعتا چون به بغل وایساده. آیبرو. و اینجا هم که یک دهنیه که من بذارید استروک نکشم دهن رو، من فیل بکشم. این دهن به صورت فیل باشه. دلیل داره اون همینه که احتمالاً دهن رو میخوام باز و بسته کنم و حالتهای مختلف لیپسینگ شاید بهش بدم، شایدم با بنها این تغییرات رو اعمال کنم. اشتباهی که پیش اومده اینه که من دهن رو مجددا توی لایه ابرو ساختم و یک لایه جدید برش استفاده میکنم. الان کپیش میکنم میارم توی لایه جدید خودش. دقت کنید که اینجا باشه. خب دهن، چشم، ابرو، همه چی اوکیه. اینجا فقط پاها میمونه که پاها رو باید رسم کنیم.
پاها رو من ترجیح میدم پشت بکشم، یعنی زیر بادی. من میام یک لایه اینجا ایجاد میکنم، فوت فرانت یا لفت فوت بزنم، نه فوت فرانت میزنم، پای جلوی خودش دیگه. این ذهنیت رو برای خودم ایجاد میکنم از الان. پای جلوی خودش این رو شروع میکنم به رسم کردن پا رو. خب این از این. و پای دومم من ترجیحاً سعی میکنم همین رو یه دوپلیکیت بگیرم و فوت بک رو میزنم. اگر اسم گذاری من از لحاظ دستور زبانی انگلیسی اشکال داره لطفاً به من خورده نگیرید دیگه، من متخصص زبان نیستم. خب اینم از این. یه پا هم اومد اینجا و خب یک سری تغییرات پوینت داره که اینجاست. بذارید به همین صورت. خب اینم از پا. خیلی پای جمع و جور و کوچولو مچولویی داره. هیچی نمیمونه. بریم سراغ رنگ‌آمیزی. چیزی هم مونده باشه خب میبینیمش دیگه طی کار. من بادی رو اول رنگ میکنم. خب بادی رو که بخوام رنگ کنم میام و ابزار استایل خودم میارم، لایه استایل، و رنگ کلیمو خب این میدم و همچنین استروک ترجیحاً استروک شاید 6 بهش بدم و تستش میکنم ببینم آیا استروکی که بهش دادم برای من قابل قبول هست یا نه. به نظر خودم استروکی قابل قبولی. خب من بادی رو مجددا انتخاب میکنم. حالا این قسمت های داخلی، ببینید این قسمت های داخلی باید با اینجا یک رنگ باشه دیگه. از این به بعد رنگا رو سعی کنید دقت کنید بهشون. من بعداً میرم و این رنگا رو اصلاح میکنم. رنگای این کاراکتر با این کاراکتر باید دقیقاً یکی باشه و اشتباه نباید کنیم. من فعلا توی ویدیو هستم و میخوام این رنگا رو بدم، ولی بعداً شما خودتون هم این رنگا رو اصلاح کنید. از همون رنگا بگیرید، کپی کنید کد رنگیشو، بیاید اینجا و کد رنگی رو اینجا بزنید و استفاده کنید. من حالا که چیز شد استروکش هم نمیخوام، من اینجا فقط فیل میخوام. فیل رو اینجا میزنم، ببینید اینجا هم فیل رو میزنم. خب روشن کنم، بله اینا رنگ شدن. یک رنگ اینجا داریم. من یه لحظه میذارم رو استروک که بتونم رنگ رو کپی کنم، بزنم رو فیل دوباره مجددا و کرییت شیپ رو بزنم. اینجا و اینجا هم رنگ سفید داریم که همینجا رنگ سفید میگیرم و کرییت شیپ رو میزنم. یک قسمتی اینجا داریم بعد رنگ شه. من فقط ببینم یک نقطه‌ای طبیعتاً باید اینجا باز باشه. یک جای کار اشکال، اونجا انتخاب شده، نه که جایی باز باشه. ببینید الان ببینید زوم اوت زوم این می‌کنیم مشکلی نداره. اگر یه چیزی رو اشتباه انتخاب کرده باشید ببینید یه مقدار این مشکلات پیش میاد. من آلت رو نگه می‌دارم و پاک می‌کنم، میگم فقط همین باشه. خب از رنگی کجا استفاده کنم؟ میگم آقا من قول دادم که از یک رنگ توی این دو قسمت استفاده کنم، پس اینو الهام بگیر برای من. برای این باید استروک داشته باشه. ببینید باید استروک داشته باشه وگرنه استروک اینجا رو پاک میکنه. بعدا میریم اینا رو هایلایت میکنیم، اصلا نگرانش نباشید. خب من الان که اینو انجام دادم یه هاید اج رو میارم و اینایی که نمیخوام اج داشته باشن الان پاک میکنم. همین سادگی. این نامرتبیاش هم خب طبیعتا باید کمی مرتب کنیم. حالا من نمیخوام وقت آموزش رو زیاد بگیرم. هیر رو میزنم ببینیم هیر نیاز به چه جور رنگی داره. هیر من اینجاش با این یکیه این قسمت، یعنی کلش رو مگه انتخاب کنم میام از اینجا یک رنگ الهام میگیرم و استروکش اینجا به جای 6 میارمش روی 4. طبیعتا استروکش کوچیک‌تر. من کرییت شیپ رو میزنم و استروک برای من ساخته میشه استروک کوچیک‌تر. کمی این استروک باید بره زیر بادی فکر میکنم. بذارید ببینم، نه بذارید روی بادی باشه. الان میرم این پوینت رو تغییر میدم جاش رو. ببینید از اینجا به بعد میگم آقا هایدت شو. یه لحظه من فقط این دوتا رو خاموش کنم ببینم میشه یا نه. بله خب از اینجا گفتم بهتون میخوام روش های مختلف طراحی یاد بدم، این یکیش.
خب میگم آقا این از اینجا هاید اج بشه. خب و کمی اینو میارم عقب‌تر که تأثیری روی این، ببخشید این انتخاب کنم، میگم تأثیری روی این نقطه سفید من نداشته باش. خب حالا الان این اوکی شد، من برم سراغ قسمت بعدی. اینجاست این قسمت بالاش هم باید یک رنگ متفاوتی بگیره که از این رنگ الهام میگیریم. اونجا هم باید استروک یا فیل داشته باشه، هیچ فرقی نمیکنه و بعدش هاید اج کنم اینجا رو. پس گفتم اگر استروک ندین بهش، استروک اینجا رو نصف میکنه و این مشکل سازی برای شما به وجود میاره توی طراحی. چشمو داریم، من هیر و بادی رو خاموش میکنم، بریم سراغ رنگ کردن چشم و ببینیم اینو چجوری رنگ کنیم. استروک این رو من برمیگردونم روی 6. به نظر من 6 گزینه مناسبی هست براش. فیلش خب طبیعتاً از رنگ سفید داره بهره میگیره و استروکش هم از همین رنگ، دقیقاً یک رنگ مایل به بنفش خیلی بادمجونیه، یه جوری بهتون بگم. کرییت شیپ رو بزنم، یک استروک درشت برای ما کشید. خب و عرض به حضورتون کنم که اینجا توی این قسمت من اگر آی رو خاموش کنم، یک رنگ از همین بادمجونی فکر کنم الهام گرفته، من نمیدونم، بذارید یه لحظه تستش کنم. بله از همینه دقیقا. پس من به جای اینکه بیام از این رنگ استفاده کنم، از رنگی که روی این بادی، بذارید ببینم روی بادی هیر کجاست، روی همینه، روی خودشه بچه ها، روی خود آی اینجاست، از همین دقیقا میتونم الهام بگیرم یا از این. خب میگم آقا اینجا رو با استروک، گفتم بعدا لبه رو هاید کنید، برای من بزن. خب و بیا حالا لبه ها رو برای من هاید اج کن به همین سادگی. خب حالا یک همچین لبه ای داریم، ما میخوایم این لبه هم وجود نداشته باشه، بعدا اینجاش هم درست میکنیم، بعدا که چرش کنم دیگه، همین الان فقط من یک لحظه بیام بیرون، همه چی درسته، فقط این لبه ها موند. لبه ها رو اصلاح میکنم، یک مقدار سایز رو کم میکنم، حالا من 0.3 بزنم ببینم تأثیرش چطوری میشه. خب ببینید از همینجا شروع کنید، تأثیرش رو میتونید درست کنید به همین سادگی. چشمش هم مثل خودش شد و لاین ویدو دیگه نمیخوام، الان دونه دونه دارید به همه ابزارا مسلط میشید. ابرو، چه رنگی رو استفاده کنم برای ابرو؟ خب طبیعتا از همین رنگ دیگه، پس من فقط فیل میخوام، کرییت شیپ رو میزنم. دهن رو به همین شکل دقیقا فقط فیل میخوام و هند فرانت رو به شکلی که میگم، اول یک رنگ کلی بذارید بادی رو بیارم من. خب هند فرانت رنگ کلش این بود، ببینید رنگ کلش اینه و اون قسمت پایینش هم از این الهام گرفته. استروک فعال باشه، رنگ کل اینه، رنگ استروک درسته، سایزش هم 6 درسته. بوت رو میزنیم و هر دو، بله اینجاها باید خب خیلی جاهاش هاید اج بشه، من یک لحظه ببینم. بله اینجاها دیگه از این به بعد باید هاید اج بشه و درستش میکنیم. بذارید اول رنگ رو تکمیل کنیم، من اینجا یک رنگی از بادی بگیرم، اینجا هم باید این رنگی باشه. خب هاید اجایی که میخوایم انجام بدیم، اولا که اینجاها باید هاید اج بشه، اینجا هم باید هاید اج بشه و به احتمال زیاد بذارید من بادی رو، هند رو خاموش کنم و بادی رو هم خاموش کنم. بله دقیقا از همون نقطه است. خب من هند رو روشن کنم و از اینجا نازکش کنم و از اینجا نازکی رو تنظیم کنم باشه. ببینید جوری نباشه یه دفعه اینجا نازک کامل شه که تأثیر خوبی نمیذاره. خیلی سعی کنید مرتب کار کنید. خب این دست هم خب اوکی شد و من ترجیحاً برای دست عقب اینو بهتون یاد بدم الان. خب
دست عقب خیلی جاها ما امکان داره از اون پشت کاراکتر بیاد جلو. خب انیمیشنه، واقعیت که نیست دست نرسه، امکان داره دست تا اینجا هم کش بیاد. من میام این لایه‌اش رو کپی میکنم، دوپلیکیت ازش میگیرم، میبرمش پایین زیر بادی و حالا که زیر بادیه میگیرم و میارمش جلو اینجا. دست این یکی دست اینجاست. خب دیده نمیشه توی حالت عادی، ولی موقعی که بیاره جلو میتونه ازش استفاده کنه و خب مزیتش هم اینه که بنهاش با این قاطی نمیشه. این لبا رو اصلا نگران نباشید، این لبا فقط به خاطر این پیکسلی شدن خود موهای، برای اینکه توی نرم افزار گیر نکنه همه تصاویر رو با کیفیت نشون نمیده، فقط اون لایه‌ای که روشیم رو با کیفیت نشون میده. میبینید به همین سادگی. اصلا نگران کیفیت نباشید، مشکلی در نهایت توی کیفیت برای شما وجود نمیاره. فوت فوت بک و فوت فرانت داریم که من یکیش رو شروع میکنم رنگ کردن. دیگه رنگ پیچیده و خاصی که نمیخواد، رنگو از همین الهام میگیرم، استروکش درسته، بیل درسته، همه چی به همین سادگی. و فوت فرانت هم همین جوری دقیقا. تمام شد. کاراکتر ما الان یک چک ازش کنیم. اون کلش رو من ببینم خاموش کردم، لایه‌شو همه چی روشنه و یک بار بزنم میبینید که این کاراکتر طراحی شده، یکم لبه هاش باید مرتب تر بشه فقط به همین سادگی. من لبه ها رو میذارم بعد از ویدیو دیگه مرتب میکنم که وقت شما گرفته نشه. کار دیگه یک کار جزئی. یه تیکه رو بهتون آموزش بدم. مثلا این لبه رو میبینید یکم نرم ترش میکنیم، همین سادگی. ببینید زیاد کار پیچیده‌ای نداره، فقط باید اینا رو مرتب کنید. من الان یکم مرتب میکنم، نتیجه همین یکم رو ببینید شما توی ویدیو و بعدش برای اینکه وقت ویدیو گرفته نشه یا کنید من همین نتیجه همین یکم رو بهتون نشون بدم. ببینید مرتب تر شد. همه این لبه های خم شدگی یا این مال پا همه رو باید اصلاح کنید. این لبه ها رو باید تنظیم کنید. برای مثال ببینید این لبه دقیقاً مثلا وقتی توی هیر داریم اینجا اومده جلو، خب آقا میارمش اینجا، میارمش اینجا، ببینید و بعدش ببینید اینا رو یکم مرتب تر میکنم و بعد حالا مثلا یک کنترل آر که بزنم میبینید اینجا تمیزتر شد. همه رو برای خودتون میتونید مرتب تمیز کنید و کاراکترتون رو سعی کنید همیشه به بهترین شکل و حرفه‌ای ترین شکل نهایی سازی کنید. چیز دیگه نمیمونه. من اینجا آموزش بدم، توی جلسات بعد دیگه میخوام بریم سراغ ریگ و یه ریگ حرفه‌ای انجام بدیم. شاید چند جلسه ریگ طول بکشه که یه ریگ تمیز در بیاد. ما قراره انیمیشن باحال با هم بسازیم. الان روش نمیدم، بعدا متوجه میشید. فقط آموزش‌ها رو حتی یک ثانیه‌اش هم رد نکنید. کانال رو حتما سابسکرایب کنید، ویدیو لایک کنید اگه به انیمیشن سازی علاقه دارید. قاطی کردم. خدا نگهدار.